ملکی واروخم هوای دشت و صحرایت سره، در جهان چون تو ندیدم دهی زیبا منظره. سرفرازی کرده بالا پل آفتاب روی کجبیدت، پهن دامن کرده می نوزد به هر سو هر دره. خواجه چمرغان یک طرف آباد می گیرد تو را، یک طرف گیرد آباد تو را بلاگردانه. از بلندی بر بلندی دیده عادت کرده ایم، از سری دشت می تابد تا فراز سنگتوده. آمد دلشاد جان، برای دلشاد جان ما از سری دشت از هم بالاتراش سر کرده تا همین سنگتوده، همین قدر یارو برادره دارد که گفتم نگیر. من آواز یکی از یارو برادرانش من از سینویدین با سخن میدیم. سینویدین شما بهمنیات که هر دوتون یک جایه، اگر بیمالول باشد من با یک سرودش که هر دوتون تبریک کنیتون یک بزم مویه یک پسونیتون. مرامت تشکر اکو دلشو. السلام علیکم اهل نشست، حاضرین گرامی. دلشاد جان استادی ما باید یک زمان تکی دست منام داد یک 8 سال 9 سال باز نوار برداره کسوده از نامی تمامی نوار برداره بارو همیشه جانچه کلون شما با خیمو اکو پیرگی شده بودم توی عروسشون با خیلی خورسندگی گذارنیم. دلشاد کن بگونه گوشه باید بیدون. اولا سلام علیکم پدران و مادران، خواهران و برادران گرامی. من پیش از همه شما را به این درگاه مقدس خوش آمدید میگویم از نام یکای عزیز دلشاد جان. ثانیاً جانچه عزیز را به روزی توی سنتی تبریک میگویم. 1100 ساله شود، مثل پدرش هم که آب و رومن شود، همه جا شناسد. اکای عزیز من یک دو سرود میخوانیم از نام تمام نواربرداران، از نام هیئت ایجادی واروخیل و رود رقص کنید. تو با چشمانه که داری، تو با چشمانه که داری خدا بکشدم، خریدا بکشدم. تو با چشمانه که داری، تو با چشمانه که داری خدا بکشدم، خریدا بکشدم، خدا بکشدم، خریدا بکشدم.
شدی من